یعنی کرمایی که بگیم که برای همجوران عزیز سلام علیکم. 22 می سال 2025 می باشد. قرار داریم در خانه آقای حاج عبدالله. سلام علیکم آقای عبدالله. سلام علیکم. انا با شما نشون میدیم طرز تیار کردن بیوگوموس رو در خانه آقای حاج عبدالله. بیوگوموس تیار کرده میشد از آن همون کرمی که من نشان دادم. حاضر یک کنید با یک زنه چپا کنه. انا این کرما بینید واژ داره. بیوگوموس از همین کرم ها تیار کرده می شود. بینید از همین کرم ها تیار کرده می شود. در نتیجه خوراک دادن به آنها. خوراک آنها پوری گاو می باشد، یعنی اخلاط گاو می باشد. می بیارن یک ماه ایستادگیش رو می بیارن، یک او میزنن، تیزیش رو میشوین. همین خیلی که همین 3-4 روز یک مرتبه او میزنیم. بعد والا کرمی پرتوید و خاص پرتوفتید که این نمش رو قپیده تاریک شدنش مثلا ناز کار میکنه. هم از چمچق ایمنه اینو همین امین میورده. همش مثلا پرنده نمیخورد. ها برای امین مثلا ای ماه نوامبر همین تنو کداگی بدیم 30 سانتی متر همین کرم همین خورده چه کرده ما به قربی من مثلا با بالش خوراک دادیم روی خاطر که همین کرم مثلا به خوراک نمونه. وقتی که خوراک به خوراک مونده که باریک شده میرن. زمستان شما بیمار شده و همین به خوراک موندگی بود و نیست شد کمتر بیمار بودیم. ها همین روی خاطر خیلی با مثلا با برقرار کردیم خوب تر کردیم. حاضر در فروش دارد بیوگوموس؟ سوی که قریب که نه، همین یک 15-20 خلطه موندگی یعنی مثلا بیایم بین یک 3 روزه ممکن که به همین میوان حوزهش تیار کردگی نداره. بیوگوموسش خلق خریدارش بسیار شد می؟ بسیار روز همین مردم ها تا ناحیه‌های مثلا دوردستی نوعی فرخار آمده همینجا میگیرن میبرن. روی خاطر اون که در پیش خریدار ما همون تجهیزاتی که برای سنجیدن بیوگوموس مثال اصلی ما همون در پیش خریدار همون نشان داده چی میکنه. یعنی دقیقاً فایده شو دید می؟ دقیقاً فایده بیوگوموس رو دید؟ ها تربوزایی که مثال در با بیوگوموس کاریدن سال گذشته میگن خودشان هم تربوز فروش تربوز کارو گفتن که باید که همین دوبار داو کنن، همین دوبار حاصل تیا تا 10 مرتبه مثال چه کردن تربوز در تا ماه نوامبر در صحرا موندن. روی خاطر که مثال همین خیلی ناز نگاه بین کردن. بیوگوموس دادن محنت کرده است. ها اساسا بیوگوموس بود. کرچ کدام خوبه، پمیدور دام خوبه، همین برای انگور هم مثال خوبه. ما مثال من برای تمامی زراعت ها مثال این چیزی خیلی خوبه. این پرو است، پروی طبیعی است و بعد از آن که کرم این رو از 100% 30-40% رو میخورد و 60% رو پرو کرده استخراج کرده میدهد و میشود نامش بیوگوموس بروی بهترین. من همدیران عزیز بینید که آقای عبدالله در بالای نمیدونم چند سوتیق کردگی 5 سوتیق است. در بالای 5 سوتیق بیو ریاکتور ها کردگی من همخرین بیوگوموس ها پرورش میکند. آقای عبدالله با شما یک جهان تشکر برای اینکه خلق کار یاد میتیم. بیوگوموس یعنی که زمین رو ما احیا میکنیم، زمین رو از نو از خیمیکات برآورده با پروهای ناتورالی تامین میکنیم و زمین تاجیکستان رو باز ما از نو احیا میکنیم، نقض میکنیم، خوب میکنیم. همدیران عزیز در پناه خدا باشید. رقم های تلفن آقای عبدالله را میمونم. اگر شما بیوگوموس در کار باشد مراجعت کنید.